تا حالا شده واسه چند تا کار اپلای بکنی ولی حتی شانس یه دونه اینترویو رو به شما ندن؟ رزومه نوشتن خوب اکثر مواقع به شما کمک میکنه که اون اینترویو رو که میخوای به دست بیاری. با من همراه باشید تا در این ویدیو اسرار رزومه نوشتن خوب انگلیسی رو با شما در میون بگذارم. دوستان درود بر شما. میخوام امروز باهاتون درباره رزومه نوشتن خوب انگلیسی صحبت بکنم. من در استرالیا در رشته مهندسی فعالیت میکنم و 18 سال تجربه کاریابی تو استرالیا رو دارم که خدا رو شکر اکثر کارهایی که تا حالا واسش اپلای کردم و به دست آوردم و الان چند سالی هم هست که تجربه استخدام کردن نیروی کاری برای شرکت‌های مختلف هم دارم. نکاتی که مرور می‌کنیم راجع به رزومه‌های انگلیسی هست و شما میتونید این رزومه‌ها رو در کشورهای انگلیسی زبان مثل آمریکا، استرالیا، انگلیس، نیوزلند، آفریقای جنوبی، ایرلند و سایر کشورهای انگلیسی زبان استفاده بکنید. من در شرکت‌های انگلیسی و آمریکایی هم کار کردم و اکثر فرمت رزومه هایی که دیدم و نکات کلیدی رو که دیدم در این رزومه ها رعایت شده با هم همخونی داره. شما شاید روی این ویدیو کلیک کرده باشید که بدونی اون 6 تا نکته کلیدی چی هست. من این 6 تا نکته رو به صورت خلاصه برای شما توضیح میدم و در قسمت دوم ویدیو با هم میشینیم پای کامپیوتر و یه فرمت خوب رزومه انگلیسی رو با هم مرور میکنیم. نکته اول عکس در رزومه هست. حتما عکستون رو تو رزومه‌تون بذارید. وقتی شما عکستون رو تو رزومه‌تون میذارید این باعث میشه که یه رابطه‌ای بین منیجر شما و شما به وجود بیاد و منیجر شما یه شناختی از شما بگیره. من بعضی جاها شنیده بودم که بعضیا میگفتن این برنامه‌ای که شرکت‌ها استفاده میکنن برای پیدا کردن کلمه‌های کلیدی توی رزومه‌ها، وقتی شما عکستون رو میذارید توی رزومه این برنامه‌ها نمیتونن این کلمه‌های کلیدی رو پیدا بکنن و بنابراین اپلیکیشن شما توی سیستم اتوماتیک قبل از که دست منیجرتون برسه به قول معروف حذف میشه یا ریجکت میشه. من با این برنامه‌ها کار کردم، زیادم کار کردم و تا حالا همچین اتفاقی برام به وجود نیامده. بنابراین پیشنهاد میکنم که حتما عکستون رو توی رزومه‌تون بذارید. نکته دوم پروفایل لینکدین هست و گذاشتن لینک پروفایل لینکدینتون توی رزومه‌تون. اگه لینکدین دارید حتما لینکش رو بذارید چون این یه نکته قوتی برای شما و یه به قول معروف یه رفرنس چکی میشه. خب اون شرکتی که میخواد شما رو استخدام بکنه میتونه بره توی لینکدین شما و رزومه شما رو با اون کارهایی که توی پروفایلتون گذاشتید مچ بکنه و ببینه که واقعا تو اون شرکت ها کار کردید، همکارهایی از اون شرکت ها توی پروفایلتون دارید و یه اطمینان خاطری برای اون شرکتی که میخواد شما رو استخدام بکنه به وجود میاد. اگر پروفایل لینکدین ندارید سعی کنید قبل از اینکه واسه کاری اپلای بکنید یا اگه به یک کشور دیگه ای میرید حتما یه پروفایل لینکدین درست بکنید. شرکت‌های قبلی که توش کار کردید یا جاهای قبلی که کار کردید اونجا بذارید، تجربه‌هاتون رو بذارید، اشخاصی که قبلا باهاشون کار کردید رو اد بکنید و سعی کنید واسه خودتون یه پروفایل کاری خوب درست بکنید. نکته کلیدی بعدی استفاده از کلمه‌های کلیدی درست توی رزومه هست. حالا یعنی چی؟ وقتی بشینید پای کامپیوتر من واسه شما توضیح میدم که این کلمه‌ها چی هست و یه وبسایت رو به شما نشون میدم که این کلمه‌ها رو برای شما میتونه در بیاره و به شما کمک بکنه که کلمه‌های کلیدی رو توی رزومه‌تون بذارید. کلمه‌های کلیدی کلمه‌هایی هستن که توی اون آگهی کار میذارم و شما باید سعی کنید این کلمه‌ها رو در بیارید و این کلمه‌ها رو توی رزومه‌تون استفاده بکنید. همونطور که گفتم بعضی از شرکت‌ها برنامه‌های اتوماتیک استفاده می‌کنن که رزومه رو اسکن می‌کنه واسه این کلمه‌ها و اگه این کلمه‌ها توی رزومه‌تون نباشه متأسفانه اپلیکیشن شما ممکنه اصلا قبل از که به دست منیجرتون برسه ریجکت بشه. نکته بعدی استفاده از مقیاس‌های قابل اندازه‌گیری توی رزومه‌تون هست. شما اگه جایی کار کردید و باعث بیشتر شدن فروش، کمتر شدن ضرر، پول سیو کردن توی کاری، خب حتی اگه مثلا شما به فرض کار ریسپشن دارید و 2 بار به عنوان بهترین کارمند سال انتخاب شدید، هر چیزی که بتونید به صورت عدد و رقم
توی آچیومنتتون به قول معروف بذارید، این کار رو انجام بدید، چون خیلی از شرکت‌ها به این قضیه خیلی اهمیت میدن و میخوام بدونن که شما تو محیط کاری دوست دارید همیشه بهترین کار خودتون رو انجام بدید، علاقه دارید که تو کار خودتون پیشرفت بکنید و این برای شرکت‌ها خیلی چیز مهمیه. نکته کلیدی بعدی تعداد کلمات توی رزومه هست. سعی کنید رزومه‌تون رو بین 500 تا 600 کلمه نگه دارید. کمترش خوب نیست، بیشترش اصلا خوب نیست، چون خیلی از منیجرها توی شرکت‌ها سرشون شلوغه و وقتی رزومه 10 صفحه‌ای به دستشون میرسه که مثلا 2000 کلمه توش هست، واقعا حوصله خوندنش رو ندارن، همینطوری نگاه میکنن و اگه چششون اون رزومه شما رو نگیره، احتمال زیاد اصلا وقت نمیذارن بشینن بخونن. اما رزومه‌ای که میاد 2-3 صفحه است، خیلی چکیده است، همه چی راحت قابل خوندن، همه چی قابل فهمه، بعد اون رزومه ها خیلی رزومه قوی تری هستن برای اینکه کارو بگیرن. نکته کلیدی بعدی استفاده نکردن از کلمه‌های کلیشه یا به قول انگلیسی ها بازورد. اینا کلمه‌هایی مثل تیم ورک، لیدرشپ، فلکسیبل، کویک لرنر، این کلمه‌هایی هست که ما همه توی محیط کار انجام میدیم و لازم به ذکرشون نیست. شما وقتی این کلمه‌ها رو توی رزومت میذاری، اصلا دل منیجر رو یه جوری میزنه، چون لازم به گفتنش نیست. شما بهتره که به جای استفاده از اون کلمات توی رزومه، کلمه‌هایی که به کارت ربط داره بنویسی و سعی کنی اون 600 کلمه‌ای که قراره تو رزومت بذاری و کلمه‌های مفیدتری استفاده بکنی. دوستان، برای اینکه به شما نشون بدم رقابت توی بازار کاریابی تو استرالیا چقدر شدیده و کشورهای دیگه هم احتمال خیلی زیاد اینجوری هست و یه رزومه قوی چقدر مهمه که شما بتونید از بین افرادی که برای یه کار اپلای میکنن خودتون رو نشون بدید، یه مثال آماده کردم. ما تازگی برای شرکتی که توش کار میکنیم دنبال مهندس پروژه هستیم. شرکت ما شرکت مواد غذایی هست و محصولات مواد غذایی تولید میکنه و این کار فوق العاده تخصصی هم هست. شما میتونید ببینید که این کار 85 روز پیش ادورتایز شده، یا به قول معروف ما آگهیشو زدیم و 143 نفر برای این کار اپلای کردن، که از بین این 143 نفر با اون اپلیکیشن ترکینگ سیستم که ما داریم که بهتون گفتم کلمه‌های کیورد رو میگرده پیدا میکنه و رزومه‌های خوب واسه منیجر میفرسته و رزومه‌ای که خودمون نشستیم خوندیم و خوشمون اومده، به 9 نفر فینال رسیدیم که از این 9 نفر یکیشون استخدام بکنیم. شما میبینید که ما این سری اینترویو کردیم، یه سریام که زدیم ریجکت شدن. یک نکته که میخواستم بگم، 2-3 نفر از این آدمایی هم که ریجکت شدن به خاطر رزومه ضعیف ریجکت شدن. یعنی شما از بین 143 نفر به اون 9 نفر آخر میرسی، اما رزومت رو وقتی با کسایی که رزومه خوب مینویسن مقایسه میکنی، شما اصلا ممکنه خیلی تجربه بهتری داشته باشی، اما چون تو رزومت ننوشتی یا بد نوشتی یا مفهوم خوب نرسوندی، اون منیجر رزومه شما رو میذاره کنار و میره به سراغ اون نفری که تو رزومش نوشته و وقتی منیجر میخونه، به قول معروف یه اطمینان خاطری واسهش به وجود میاد که این طرف این کارا رو بلده. واسه همین خیلی مهمه که شما بتونید رزومتون رو به شکل قوی بنویسید و اون نکات کلیدی که واسهتون توضیح دادم و تو رزومتون رعایت بکنید. خب دوستان، بریم سر رزومه نوشتن و ببینیم اون کلمات کلیدی رو چجوری میشه تو رزومه استفاده کرد. من این تمپلیت رزومه رو به شما پیشنهاد میکنم که دنبال بکنید و لینک این تمپلیت رو واسهتون توی دیسکریپشن ویدیو میذارم و شما دوستان میتونید برید دانلود بکنید و استفاده بکنید اگه دوست دارید. اولین کار اسمتون رو بنویسید، بالای رزومه درشت و عکس هم حتما بذارید، عکس رنگی و پروفشنال. چیزهای بیسیک دیگه مثل آدرس خونه، شماره موبایل، ایمیل و لینک لینکدینتون. اگه لینکدین دارید حتما اینجا بذارید، چیز خیلی مؤثری خواهد بود. قسمت بعدی خیلی از دوستان ابجکتیو میذارن توی رزومه که مثلا یه خلاصه ای از شماست که چی کارا کردید، چند سال توی این کار بودید. به نظر من این کارو نکنید، چون شما اگه این فرمت رزومه رو دنبال بکنید اتوماتیک به اونجاها میرسید و
خیلی از شرکت‌هایی که من تا حالا کار کردم و تجربه کاری دارم بیشتر کوالیفیکیشن اول میخوام ببینم که شما چه کوالیفیکیشنی دارید که اصلا اون کوالیفیکیشنی که دارید واسه این کار خوب هست یا نه. اینجا کوالیفیکیشناتون رو می‌نویسید و سعی کنید اگه کوالیفیکیشن هم زیاد دارید چیزایی که به کار مربوطه رو بنویسید که بیشتر به چشم بیاد. کوالیفیکیشنایی که تازه‌تر گرفتید رو بنویسید و دیگه تا چیزهای قدیمی‌تر که انجام دادید و واسه سرتیفیکیت یا دیپلم دارید. قسمت بعدی پروفشنال اکسپریانس هست. اینجا تو این قسمت باید سابقه کاریتون رو بنویسید. بعد از سالی که شروع کردید این کار رو انجام بدید و تا همین سال الان به عنوان مثال و اسم اون شرکتی که توش کار میکنید رو اینجا بنویسید. پوزیشنتون تو اون شرکت چی هست اینو بنویسید. اینجا حتما این چیز خیلی مهمیه. و تجربه هایی که دارید. خب مثلا تو این شرکت چه کارهایی انجام دادید، چه مسئولیت هایی دارید، چه چیزهای جدیدی یاد گرفتید، چه چیزهایی که میدونستید با خودتون بردید، همه رو اینجا به شکل بولت پوینت و خیلی خلاصه بنویسید. این قسمت اچیومنته که واسهتون توضیح دادم. این خیلی مهمه که بدید. این قسمت الان نگاه بکنید میبینید همش توش ارقام هست، مثلا 4%، خب 6.8 میلیون، خب رقم عدد توش زیاد هست. خب این قسمتی که واسهتون توضیح دادم همون قسمتی است که باید بتونید با عدد و ارقام اون پیشرفتایی که توی کار داشتید توضیح بدید. مثلا واسه من یه سری چیزایی که اینجا نوشتم، مثلا یکی از پروژه های من که درباره یه ورهاوس جدید و آفیس جدید ساختن بوده 6.8 میلیون قیمتش بوده که من به طور خوب انجام دادم. یا مثلا یکی دیگه مثلا ما ریلایبیلیتی یا مثلا سوددهی یکی از خطهای تولیدیمون رو تو این سال اخیر 4% با مینتیننس خوب افزایش دادیم. یعنی سوددهی شرکت رو 4% واسه اون لاین افزایش دادیم. حالا این رزومه مهندسی است. شما کار خودتون مثلا ممکنه شما کار پزشکی بکنید، مثلا 4 تا عمل اضافه تر در سال انجام دادید و مثلا ویتینگ لیست بیمارستان مثلا خیلی سبکتر شده. شما به فرض مثلا نقشه کش ساختمون هستید، مثلا شما تونستید دیزاین‌های جدید رو به جای مثلا 6 ماه دیزاین کردن 4 ماه دیزاین بکنید و کارهای بیشتری رو بیارید توی شرکت. خلاصه کارتون هر چی هست باید این رزومه رو با اون کاری که انجام میدید وفق بدید. حالا واسه کیوردها که من واسهتون توضیح دادم که این کیوردها رو چجوری تو این بذارید، حالا بذارید واسهتون یه مثال بزنم. این وبسایت اسمش مانکی لرنه. خب این وبسایت به شما کمک میکنه که اون کیوردها رو در بیارید و در اون قسمت اکسپریانس و اچیومنتتون بنویسید. به عنوان مثال من 2 تا آگهی کار اینجا الان پیدا کردم. شما کاری که میکنید آگهی پیدا میکنید و اون جاب دیسکریپشن رو کپی میکنید به این شکل و میرید اینجا پیست میکنید و میزنید generate cloud. این برنامه میگرده و اون کیوردایی که تو این آگهی هست رو به شما نشون میده. مثلا چه کلمه های چند بار تکرار شده و چه کلمه های مهم هست. مثلا این کاری که ما الان سرچ کردیم که کیوردهاش رو در بیاریم پروداکشن انجینیرینگ هست. خب مثلا تیم ورک واسهشون خیلی مهمه. خب مثلا چون شما با تیم پروداکشن کار میکنید به عنوان مثلا بازورد نباید بنویسید من تیم ورک بلدم، باید تو رزومتون تو اون قسمت اکسپریانس بنویسید که مثلا من تجربه کار با تیم پروداکشن و کوالیتی دارم به فرض. رود کوز، مثلا رود کوز خیلی چیز مهمیه واسه کارهای مهندسی که شما وقتی مشکلی پیش میاد چجوری به قول معروف ته قضیه رو در میاری، میفهمی که مشکل عمیق، مشکل اصلی چی بوده. خب و واسه رود کوز انالیسیس که بهش میگن دستگاه‌های مختلف هست، تمپلیت های مختلف هست که شما میتونید استفاده بکنید. باید واسه این مثال بیاره که مثلا من تا حالا مثلا رود کوز انالیسیس واسه این کار انجام دادم و اچیومنت هم این بوده که مثلا به فرض خب مثلا مورد سیفتی بوده یا امنیتی بوده، ایمنی بوده برطرف کردم، سوددهی بیشتر کردم، خب ضرردهی آوردم پایین و این شکلا. مثلا کوالیتی توی خیلی از شرکت‌ها توی استرالیا مهم، مخصوصا مواد غذایی
که کیفیت محصول میشه دیگه، که شما باید مطمئن باشید غذاتون بهترین کیفیت داره، یا کلا کیفیت هر محصولی. شما ممکنه اصلا کامپیوتر بسازید، مانیتور، ماشین، کلا کوالیتی کنترل توی مانیفکتچرینگ چیز خیلی مهمیه. میتونید از این مثال بیارید. حالا اگه ما بریم عقب، مثلا یه کار دیگه، مثلا این کار واسه یه مدیر یه سایت تولیدی هستش که مثلا شیت متال میشه، ورقه‌های فلزی تولید میکنن. ما میتونیم دوباره همین کار رو بکنیم. شما اینو آگهی رو کپی میکنی، میری تو این مانکی لرن و پیستش میکنی و کلمه‌های کلیدیشو واسهتون در میاره. خب مثلا تیم لیدرشپ مهمه، چون شما مثلا رئیس یک کارخونه هستی و باید بتونی تیم رو منیج بکنی، باید واسش مثال بیاری. بعد مثلا کالچر کامپانی خیلی چیز مهمه تو استفاده میشه، فرهنگ کاری که توی شرکت هست. خب شما میتونید مثال بیاری که به عنوان مثلا مدیر کارخونه چیکار کردی که فرهنگ کاری رو بهتر بکنی، یه کاری بکنی که تیمتون یا تیم‌های مختلف با هم بهتر کار بکنن. مثلا کانسولتیشن خیلی چیز مهمی است که مثلا شما میخوای کاری انجام میدی، با همه مشورت میکنی و همه کسایی که واسه شما کار میکنن یه احساسی بهشون دست میده که نظرشون واسه شما مهمه، و مثلا به عنوان رئیس کارخونه شما میری از همه میپرسی که آقا نظر درباره این کار چیه. و این کلا خیلی چیز خوبیه، چون هم اعتماد به نفس کارمندا رو میبره بالا، هم شما رو به عنوان مدیر خوب نشون میده. این وبسایت استفاده بکنید، خیلی وبسایت خوبیه، واسه شما کیوردها رو در میاره و به شما خیلی کمک میکنه که بتونید توی رزیومتون استفاده بکنید. حالا برگردیم سر رزیوممون. اون کیوردها رو که الان گفتم توی این قسمت اکسپریانس و اچیومنتتون 100% استفاده بکنید. خیلی چیز مهمیه و به شما خیلی کمک میکنه که بتونید خودتون رو نسبت به کسای دیگه‌ای که توی واسه یه کاری اپلای میکنن نشون بدید. و این خلاصه این کار بود، و اگه کارهای دیگه‌ای دارید که به این کار ربط داره، با همین فرمت میتونید ادامه بدید و زیر این کار اضافه بکنید. قسمت بعدی تکنیکال اسکیلزه. حالا خیلی از کارها ممکنه تکنیکال نباشه، کلا مدارکی که دارید و به کارتون ربط داره رو اینجا بنویسید. مطمئن باشید از اولین چیزی که می‌نویسید به اون کار ربط داره. خب و چیزایی که کمتر به کار ربط داره رو آخرش بنویسید. extra curricular activity and training هم چیزایی که به کارتون ربط نداره اما شما مثلا خارج کار انجام میدید. مثلا جزو یه کانسیلی هستید و واسه آگاهی پیدا کردن میرید اونجا شرکت میکنید و به آگاهیتون اضافه میکنید. اگه مثلا ممبرشیپ پروفشنال جایی دارید میتونید بنویسید. یه کار دیگه که به نظر من خیلی مهمه بکنید، اگه مدرکی دارید که به اون کار ربط داره، مدرک دانشگاهی نه، مثلا به فرض این واسه من، مثلا من توی استرالیا خودم رو به عنوان چارترد انجینیر رجیستر کردم. مثلا شما می‌ذارید یه درس میخونی، چند تا کیس استادی مختلف چیز میکنی، انجام میدی، بعد شما رو توی سیستم استرالیا به عنوان مهندس ثبت شده اسمتون رو ثبت میکنن. واسه همین خیلی مهمه که اگه مثلا مدرکی دارید، مثلا به فرض پزشکی، مدرک‌های پزشکی، مدرک‌های ساختمان‌سازی کانستراکشن، مثلا سافت‌ور انجینیرینگ، مثلا به فرض نمیدونم سی پلاس پلاس، جاوا، هر چی که ربط داره رو اینجا یکی دو تا، بیشتر نه، اسکرین شات بذارید. این خیلی کمک میکنه که اون منیجری که میخونه اون سرتیفیکیت ها رو میبینه، یه قوت قلبی واسش میشه که این طرف آره این کارا رو هم یعنی انجام داده و اینم سرتیفیکیتاش هم داره. زبونهای دیگه هم اینجا بنویسید اگه زبونهای دیگه بلدید، به صورت خیلی خلاصه، نمیخواد مثلا بنویسید مثلا حرف زدن هم خوبه یا مثلا نوشتن هم خوبه، فقط بنویسید چه زبونهایی بلدید، فقط همون اسم بیارید کافیه. و قسمت آخر رفرنسز، مطمئن باشید دفعه اول که رزومتون رو میفرستید اسم، شماره تلفن هیچکی اینجا ننویسید. چرا؟ چون وقتی شرکت بخواد رفرنس کسی چک بکنه، اونا اول به شما زنگ میزنه، شرکت به شما زنگ میزنه میگه واسه ما رفرنس بفرست، توی رزومت نبوده. وقتی به شما واسه این کار زنگ بزنن، شما میتونید به اون طرفی که رفرنستون هست زنگ بزنید و بهش بگید که
میشه مثلا شماره شما رو به این شرکت بدم، بهتون زنگ میزنن و لطفا واسه من رفرنس خوب بذارید. یعنی شما اون طرف صحبت میکنی و خبردارش میکنی که قراره بهش زنگ بخوره. اگه شما اسم کسی اینجا بذاری، مثلا با یکی 6 ماه پیش صحبت کردی، تو رزومه اسمشو گذاشتی و اینو واسه یه جا میفرستی و اصلا طرف یادش رفته که مثلا اسمش اونجا، اسمش تو رزومه شما بوده، یه دفعه بهش زنگ میزنن، اونم حواسش نیست، یه دفعه میبینی مثلا میگه این کیه، خب مثلا اسم شما رو یادش نمیاد اون لحظه، خب یا اصلا حواسش نیست، رفرنس بد، خیلی چیز نکته بدی میشه واسهتون. واسه همین سعی کنید رفرنستون رو بنویسید available upon request، یعنی اگه بخواید واسهتون میفرستم، اما وقتی رزومه رو میفرستید اسم و شماره تلفن هیچ اینجا ننویسید. و این خلاصه یه رزومه خوبه که به نظر من توی کشورهای انگلیسی زبان شما میتونید به قول معروف فالو بکنید و یه رزومه قوی برای خودتون بنویسید. امیدوارم نکاتی که با هم مرور کردیم به شما عزیزان کمک بکنه که این رزومه قوی انگلیسی بنویسید و اون کار دلخواهتون رو به دست بیارید. اگه سوالی دارید توی کامنت ها واسه هم بنویسید، من سعی میکنم به سوال شما جواب بدم. کانال ما رو سابسکرایب بکنید، ویدیوهای ما رو لایک و شیر بکنید و در قسمت بعد میبینیمتون.